خانم ها آقایان، با سبزترین با آفتابی ترین درودها، من شهریار غنبری شاعر ترانه خوان خوشحالم که پس از چند دهه به برنامه بی بی سی دعوت شدم در کنار هنرمندان نازنین هم سرزمین تا چند ترانه از ترانه نوین رو براتون اجرا کنیم. در حقیقت معرفی دوباره ترانه نوینه. از این فرصت استفاده میکنیم تا به شما یادآوری کنیم که ترانه در ایران از یک جنس نیست، جنس دیگری هم هست به نام ترانه نوین ایران. امشب شب ترانه است از این دست. فکر میکنم فکر بدی نباشه اگه بریم به سراغ ترانه کودکانه. کودکانه روایت امروز، روایت 2000. کودکانه میدونه که کدوم ترانه است؟ همون که به اشتباه همه میگن بوی ایدی، بوی توت. میگن توت از کجا آوردین؟ یا توپ که بو نداره که، ولی توت بوده. میگم نه قربون شما برم، اصلا توپه که بو داره، توت کجاش بو داره؟ توت بالا آدم شکم هاست. شوخی میکنم، من خودم خیلی توت دوست دارم، ولی اصلا ربطی به این ترانه نداره و رفاقتی با این ترانه نداره. بنابراین خواهش میکنم از این به بعد بگیم ترانه کودکانه. کودکانه یکی از ترانه های منه که تبدیل شده به بخشی از بیت المال. یعنی هر کسی هر کاری دوست داره باش میکنه. برادران دکلمه میکنن، نمیدونم کشتی میگیرن باهاش، میرقصن، هر کاری که دوست دارن با این میکنن، بدون اینکه حتی نام شاعر رو مطرح بکنن. خیلی خیلی عجیبه دیگه. یعنی چگونه ممکنه آدم در زادگاه خودش صاحب هیچ حقی نباشه؟ هیچ. راحت. به هر حال این از بیت المال. و من همیشه به این فکر میکردم که باید روایت خودم رو داشته باشم. به همین خاطر چند سال پیش، سال 2016، البومی داشتم به نام غزل صدا که در این مجموعه کودکانه 2000 رو اجرا کردم. کودکانه 2000 فرقش با کودکانه ای که فرهاد جان عزیز به زیبایی اجرا کرده اینه که متن باید امروزی می شد، امروزی تر می شد. واژه های منو آزار می دادن، مثل دختر چادر به سر. برای که چادر وقتی که در چهارشنبه سوری نقشی بازی میکرد، خود ما پسرها چادر سر میکردیم میرفتیم به قاشق زنی، چکش نبود بر سر آدم ها. الان کاملا یک مفهوم دیگه داره. بنابراین باید که چادر از ترانه بیرون میامد. اینجا و اونجا واژه های بیرون رفتند. عطر خوب نظری دیگه نیست، جاش بغض تنگ ماهیه. و بعد که آخر عکس سفره هفت سینه، عکس زرد و پاره ته اخم چمدون، و بعد فرشته‌ای که بیبال و بیسره و به تو میگه Welcome to LA، Welcome، خوش آمدی به لس آنجلس. و بعد حرف آخر که با شما، با شما هم سرزمینان بهار رو باور میکنم و فردا رو باور میکنم. من این ترانه رو در لندن نوشتم، دور از ایران، به سال 1976، یعنی 56، 1356 خورشیدی. ترانه رو فرستادم برای اسفندیار منفردزاده. او بر این متن موسیقی نوشت و بعد وقتی برگشتم که مثلا دو روز بعد قرار بود ضبط کنن با فرهاد جان، و چه خوب، برای اینکه تکه آخر رو اضافه کردم، تکه آخر کم داشت، یعنی کم بود، اون رو اضافه کردم
و فرهاد جان اونو به زیبایی اجرا کرد. این هم قصه کودکانه دیروز و کودکانه 2000 که همینک نازنین هم سرزمین براتون اجرا میکنه. بوی عیدی، بوی تو، بوی کاغذ رنگی، بوی تنده ماهی دودی وسط سفره نو، بوی یاسه جانمازه ترمه مادر بزرگ، با اینا زمستون رو سر می کنم، با اینا خستگیمو در میکنم، شادی شکستن قلک پول، وحشت کم شدن سکه عیدی از شمردن زیاد، بوی اسکناس تا نخورده لای کتاب، با اینا زمستون رو سر می کنم، با اینا خستگیم رو در می کنم. فکر قاشق زدن دختر ناز چشم سیاه، یک خیز بلند از روی بطه‌های نور، برق کفش جفت شده تو گنجه ها، با اینا زمستون رو سر می کنم، با اینا خستگیم رو در می کنم. عشق یک ستاره ساختن با دلک، ترس ناتمام گذاشتن جریمه های عید مدرسه، بوی گلای سرخی که آبی میشن رو غزلا، با اینا زمستون رو سر می کنم، با اینا خستگیمو در می کنم. بوی باغچه، بوی حوض، بغض تنگ ماهی، شب جمعه پی فانوس توی کوچه گم شدن، توی جوی لاجوردی هوس یه آبتنی، با اینا زمستون رو سر می کنم، با اینا خستگیمو در می کنم. فکر سرد حافظه در شب تبعیدی، عکس هفت‌سین زرد و پاره ته اخم چمدون، بیبال بی سر یه فرشته میگه Welcome to LA، با شما زمستون رو سر میکنم، با شما بهار رو باور میکنم، با شما زمستون رو سر میکنم، با شما فردا رو باور میکنم. کودکانه 2000. بریم به سمت یک ترانه آفتابی دیگه که من خودم خیلی این ترانه رو دوست میدارم. ترانه ایست به نام بغلم کن، Give me a hug، که در آلبومی به نام دوستت دارم ها آمده، که این آلبوم درست چند روز پس از فاجعه نیویورک منتشر شد، در شرایطی که همه به من میگفتن که اصلا الان کسی نه منتشر میکنه نه میخره، همه بقالی ها بستن. بیاد داشته باشید که ما در بقالی ها موسیقی منو منتشر میکردیم بیه. که کار بدی هم نیست، ولی به هر حال گفتم که برای حافظه تاریخ یادشون باشه. بغلم کن برای من تصویر یک سرزمینی است که آدم ها اجازه ندارن همدیگر رو بغل کنن.
در مکانهای مشترک، در مکانهای عمومی، سر چهار راه، تای ورزشگاه، مدرسه، همه جا، تو آسانسور، سر کوه، هر جا که فکرشو بکنید آدم ها نمیتونن هم دیگر بغل کنن. و بعد بیاد دارم در اون روزها یک حرف روم خیلی اثر گذاشته بود، حرف پرنسس دایانا که میگفت بغل کردن مرهم همه درد هاست. و ما این رو در فرهنگمون، در عادت هامون نداریم متاسفانه. الان کم کم داریم پیدا میکنیم ولی نداریم. مردها که خانوما رو نباید بغل کنن، همه باید مثلا خانواده باشن، محرم باشن اینا، ولی مردها هم یه رو بعضی وقتا بغل میکنن. اما این بغل کردن براستی مرهمه، براستی شفای درده. حالا بریم به سمت این ترانه که از کاخ واتیکان شروع میکنه، در برابر جنرال ها، در برابر همه آدم ها که بغل کردن دو انسان نباید اتفاق مهمی باشه، اتفاق ساده ای باید باشه، بغل کردن دو انسان سر چهار راه. اما اینجوری نیست بعضی وقتا. بریم به سمت بغلم کن. واتیکان ته ایستگاه بولالا، در فرودگاه بولالا، در آسانسور بولالا، سر چهار راه بولالا، بغلم کن، بغلم کن، وسط جایمه سر هر امتحان، آخر خط شب معبد شاعران، پای دیوار اولالا، سر بازار اولالا، نوک تپه اولالا، زیر رگبار اولالا، بغلم کن، بغلم کن. بهترین جای جهان، فرصت آغوش تو، مثل یک در پشت سر، خوش صداتر بسته شو، روز کنکور اولالا، شب بی ماه اولالا، ته موزه اولالا، در ورزشگاه اولالا، بغلم کن، بغلم کن. موسیقی
بغلم کن، بغلم کن، بغلم کن، بغلم کن، به رسم مرغ دریای پر از تره تماشای، به سوز ساز تنهایی در این سیلاب زیبایی، برقص برقص برقص، به پیچ و تاب یک بیچک، به شکل آخرین میخک، به یاد شمعی در رگبار، دو سایه در هم بر دیوار، برقص برقص برقص، بغلم کن، بغلم کن، بغلم کن، بغلم کن. لا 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 دیگه بس، گل لاله. این ترانم یادگار روزهای آخر زندگی من در ایرانه که فصل مهمیه دیگه. در تنهایی دریا کنار با یک سگ کوچک چینی به اسم رابی و همین دارالالا، برای کرد ایرانی نوشته شده بود در آغاز. و بیاد دارم وقتی که این کار منتشر شد در آلبومی به نام پیشمرگانه ها، یا اگر همه شاعر بودند، بسیارانی میپرسیدن که آقا مگه فلانی کرده؟ یا از خود من میپرسیدن مگه تو کردی؟ میگفتن نه، مگه قرار کرد باشم تا درد کرد رو بشناسم؟ کردی که حق نداره به زبان خودش حرف بزنه. برشکل این برای کرد ایرانی نوشته شد در آغاز، و بعد سالها بعد وقتی که به شهر فرشتگان بالبریده آمدم، در روزایی که میخواستم آلبوم قدغن رو آماده کنم، به این فکر افتادم که حالا همین ترانه رو برای همه بازخوانی کنم. یعنی دیگه فقط برای کرد پیشمرگه نباشه، برای کرد قربانی نباشه، برای همه قربانیان باشه. پس با تنظیم تازه، کار زیبای آرمیک جان و گیتارش، این رو دوباره در شهر فرشتگان اجرا کردم در آلبوم قدغن. لا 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 دیگه بس، گل لاله بس دیگه، گل لاله بس بس. بسه گل لاله، بهار سرخ امسال مثل هر سال، هنوزم دیر و ترکش قلبو میشناسه، هنوز کب زیر سرب و چکمه میناله، نه خوابارون گله بیخار و بیکینه، نمیبینی نشسته گله تو سینه، آخه بارون که نیست رگبار باروت، سزای عاشقای خوب ما اینه، نترسم گله دشمن گل لادن، که پوسته زیر پوسته بر زمین من، اجاق گرم سرمای شب سنگر، دلیل تا سپیده رفتن و رفتن. Thank you.
نخوابارون گله بادوم نابابر گل دل نازو که خسته گل پرپر نگو باده ولایت پرپرت کرده دلاور قد کشیدن رو بگیر از سر دوباره قد بکش تا اوج فباره نگو این ابر بی بارو نمیذاره مثل یار دلاور نشکن از دشمن ببین سر میشکنه تا وقتی سر داره نزاشتن هم صدایی رو بلد باشیم نزاشتن حتی با هم دیگه بد باشیم کتابای سفید رو دوره میکردیم که فکر شب گلاهی از دمت باشیم نگو رفت و هزار افتاد هزار مهتاب نگو کوتا دوباره بپریم از خواب بخون با من نترس از گله دشمن بیا بیرون بیا بیرون از این مرداب نگو تقوای ما تسلیم و ایساره نگو تقدیر ما صد تا گره داره به پیغام کلاغای سیاه شک کن که شب جز تیرگی چیزی نمیاره نخواب وقتی که هم بغضت به زنجیره نخواب وقتی که خونت شب سرازیره بخون وقتی که خوندن معصیت داره بخون با من بیا تا من نگو دیره سکوت شیشه های شب غنی داره ولی خشم تو مشت محکمی داره عزیز جمعه های عشق و آزادی کلاغ پروازی با تو عالمی داره عزیز جمعه های عشق و آزادی کلاغ پروازی با تو عالمی داره بخواب ای حسرت سفره گل گندم نباش رو دالونای قصه سردرگان نخواب رو بالش پرهای پروانه که فریاد تو رو کم دارن این مردم که فریاد تو رو کم دارن این مردم لا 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 دیگه بس دیگه بس دیگه بس دیگه بس گل لال قصه که میخوام براتون بگم که مربوط به ترانه‌ای که اجرا خواهم کرد وقتی منتشر شد بسیاران اینجا همدیگر نگاه میکردم و گفتم یعنی چی؟ آبی دریا قدغن ما هر روز میریم سنمانیکا اما بچه های ایران با همه وجودشون حس میکردن با همه سلول هاشون حس میکردن آبی دریا قدغن یعنی چه؟ دریای زنان مردانه یعنی چه؟ نطفه ترانه در ساحل دریای خزر در شهرک دریا کنار
رو به دریا، دریا رو نگاه میکردم. بیاد داشته باشد که روزهایی بود که برادران با جیپ میریختند و زنان و مردان رو از دریا میکشتند بیرون وسط طوفان ماسه، فضاهای سورئالیستی که عجیب غریب. صدا از پشت سر گفت اینجا چه کار میکنی؟ بنام دریا رو نگاه میکنم. دریا رو نگاه میکنی؟ من این دریا نگاه کردن داره مشکوک که مثلا من لابد دارم علامت میدم به اون طرف مثلا به روسها که بیایید مثلا کاری بکنید. باشه باشه باشه. منو بلند کرد و من سراپا حیرت که حق تماشا کردن دریا رو از من گرفته. فرداش در شهرک خالی دریا کنار راه می رفتم، دیدم که چند تا از برادران یک اعلامیه چاپ شده خیلی جدی رسمی دارن پخش میکنن، دم در خونه ها میندازن، اگه احیانا یک کسی یک گربه چیزی از اونجا رد میشه میذارن کف دستش. منم یکی گرفتم. اعلامیه رو نگاه کردم، باورم نمیشد، چون به یاد دیروزم افتادم که آقا بر چی داری دریا رو نگاه میکنی مگه دریا نگاه کردن داره. دیدم 10 ماده است، این 10 فرمان، حالا برای اینا فرمانهای خودشون داشتن. پوشیدن پیراهن آستین کوتاه ممنوع، خندیدن بانوان ممنوع. این که میگم این شوخی نیست، یعنی دقیقا همین که دارم میگم. بر دوچرخ سواری خانم ها ممنوع. تنها موردی که اونجا نبود فقط برآمدن طلوع آفتاب، برآمدن آفتاب قدغن. و این دقیقا آغاز ترانه قدغنه که همینطور در من بود و بود و بود، اما هنوز به دنیا نیامده بود در همه اون سالها، تا اینکه در دهه 90 میلادی 69-70 خورشیدی شکل گرفت، با ملودی شد ترانه. یعنی این بچه لس آنجلسی در حقیقت. و بعد یک روز با آرمیک جان قرار گذاشتم که بیاد ترانه های این مجموعه رو که حالا لالا لالا دیگه بسته گل لال هم از آلبوم پیشمرگانه ها آمده بود، وارد این آلبوم شده بود، اینا رو بشنوه. همه رو شنید و قرار گذاشتیم که بریم برای تنظیم و ضبط داستان قدغن. آبی دریا قدغن، شوق تماشا قدغن، عشق دو ماهی قدغن، با همو تنها قدغن، برای عشق تازه اجازه بی اجازه، برای عشق تازه اجازه بی اجازه. تچوچ و نجوا قدغن، رقص سایه ها قدغن، کشف بوسه بی هوا به وقت رویا قدغن، برای خواب تازه اجازه بی اجازه، برای خواب تازه اجازه بی اجازه. در این غربت خانگی بگو هرچی باید بگی، غزل بگو به سادگی، بگو
زنده باد زندگی، بگو زنده باد زندگی، برای شعر تازه اجازه بی اجازه، برای شعر تازه اجازه بی اجازه. از تو نوشتن قدغن، گلایه کردن قدغن، عطر خوش زن قدغن، تو قدغن من قدغن، برای روز تازه اجازه بی اجازه، برای روز تازه اجازه بی اجازه. آبی دریا قدغن، شوق تماشا قدغن، عشق دو ماهی قدغن، با هم و تنها قدغن، برای عشق تازه اجازه بی اجازه، برای عشق تازه اجازه بی اجازه. در این غربت خانگی بگو هر چی باید بگی، غزل بگو به سادگی، بگو زنده باد زندگی، بگو زنده باد زندگی، برای شعر تازه اجازه بی اجازه، برای شعر تازه اجازه بی اجازه. از تو نوشتن قدغن، گلایه کردن قدغن، عطر خوش زن قدغن، تو قدغن من قدغن، برای روز تازه اجازه بی اجازه، برای روز تازه اجازه بی اجازه. یکی از دلمشغولی های من رفتن به سمت فکرهای تازه و سوژه های تازه است و خطر کردن. یعنی فکر میکنم اگه ما در ترانه خطر نکنیم پیشرفت نمیکنیم، نمیریم به سمت فردا و پس فردا، همونجا میمونیم دور هم و فرو میریم، اتفاقی که متاسفانه در این سالها رخ داده. اروتیزم در ترانه میتونه خیلی مهم باشه، کما اینکه اروپایی ها و آمریکایی ها دیگران جهان بارها تجربه کردند و به زیبایی از اختش برآمدند، از پسش برآمدند. مطابق برای ما خیلی تابوه دیگه، یعنی سوژه ایست که نمیشه رفت به سمتش، نمیشه رفت به سمت تن، به سمت اوریانی نمیشه رفت. خب حالا بنابراین یک سوژه خطرناکه، اما برای کسی که میخواد خطر بکنه واجبه. حالا باید یک جوری خطر بکنه که بشه. این اتفاق در ترانه برهنگی افتاده. اسم آلبوم هم برهنگی است، یک آلبوم تابستانیه، یعنی اصلا به این دلیل نوشته شده که آدم رو ببره به نوجوانی، ببره به شمال، ببره به عشقهای تابستانی که وقتی شهریور از راه میرسه دیگه تمام میشه. این چنین آلبومیست. من این اروتیزم در ترانه رو یکی دو بار پیش از برهنگی هم تجربه کردم، منتها در حد یک خط اینجا یک خط اونجا، جنگ تن به تن مثلا در ترانه عطر تو، اینجا و اونجا. خیلی کار دشواریه، برای اینکه در مرز بین کار درسته و کار مبتذل، و این مرز رو باید رعایت کنید. یعنی
اما این بار دیگه اوریان اوریانه، یعنی خودشه. در این شب بی ماه و گل ستاره ساز صحنه شو، رخت غزل کش پاره کن، در شعر من برهنه شو، تو بهترین صحنه شو، برهنه شو، برهنه شو، تو بهترین صحنه شو، برهنه شو، برهنه شو. موی تو آرامش آب، بوی تو عطر صد کتاب، بوسه جادوی تو کشف دوباره شراب، تو بهترین صحنه شو، برهنه شو، برهنه شو، تو بهترین صحنه شو، برهنه شو، برهنه شو. دست تو های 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 بخشه تب کرده من، کفشه تو ساز کلیان، های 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 دال تو جای گم شدن، چشم تو جای امن شب، های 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 به وقت گرگم به هوا، سینه پر قصه تو، های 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 صدای مادن طلا، تو بهترین صحنه شو، برهنه شو، برهنه شو، تو بهترین صحنه شو، برهنه شو، برهنه شو. Je ne sais plus, je suis perdu dans les nuages, aïe aïe aïe, avec la sagesse de fou. Quand je pense à mon passé, aïe aïe aïe, je deviens meilleur, je deviens moi-même un chef-d'œuvre, aïe aïe aïe, je suis un rêveur. Tobe Karin صحنه شو، برهنه شو، برهنه شو، تو بهترین صحنه شو، برهنه شو، برهنه شو. من باید به این نکته اشاره کرد که اگر هنرمندان درجه یکی هم سرزمین نبودند، این شب ترانه این اتفاق پیش نمی آمد، ترانهی در کار نبود. از صفا آغاز می کنم. صفا گیتار و تنظیم این شب ترانه، این اجرا. گیتار آرگاس، نوازنده درجه یک گیتار. من این شانس رو داشتم که با او چند بار کار کردم.
امشب هم دوباره در کنار او هستیم، امشب و امروز و هر وقتی که هست، چون ما در بی زمانی هستیم دیگه. وقتی داریم کار هنری میکنیم نمیدونیم ساعت چنده و در چه ماهی هستیم. آروین بیس، یس، عرفان سازهای کوبه‌ای، پرکاشنز. من که در حال پروازم، شما رو نمیدونم، با بچه‌ها سفر زیبایی را آغاز کردیم، از یک ترانه به یک ترانه دیگه. بریم به سمت یک سفر تازه تر. دلریخته رو من خیلی دوست می‌دارم، برای اینکه در یک فضای عجیب غریب نوشته شده. آخرین روزهای اقامت من در ایران، در دریا کنار سوخته، دریا کنار خالی، خالی از انسان، دریا کنار وحشت زده، که پیش از اون اتفاق دریا کنار اینجوری نبود برای من، جای آرامش بود و جای زنگ تفریح در حقیقت، جای تنهایی های پرمیوه و درست. و حالا این دفعه دیگه فرق میکرد. دریخته یک غزله که بعد شکستمش، برای اینکه تجربه میگه به ویژه برای موسیقی پاپ غزل کار نمیکنه، یعنی تبدیل میشه به ضد خودش و کسالت بار میشه. برای اینکه این اتفاق نیفته، من غزل رو شکستم و یک ترجیبند اضافه کردم، یادم هست یادت نیست، که اون شکسته بشه و دادم به عبدیجان عزیزم که تنظیم زیبایی کرده و خودش معتقد بود همیشه که شاید بهترین تنظیمشه. میلاد تو در یادم هست، روز خاکستری سرد سفر یادم نیست، ناله ناخوش از شاخ جدا ماندن من در شب آخر پرواز خطر یادم نیست، تلخی فاصله ها نیست به یادت مانده است، نیزه برباد نشست است و سپر یادت نیست، یادم هست یادت نیست، یادم هست یادت نیست. اگر در خور تعبیر نبود، پس چرا گشت شبانه در به در یادت نیست، من به خط و خبری از تو قناعت کردم، قاصد کاش نگویی که خبر یادت نیست، یادم هست یادت نیست، یادم هست یادت نیست. موسیقی
آتش خشک تو بر ریگ بیابان ماسی کوزه ای دادم اندهی تشنه مگر یادت نیست تو که خود سوزی هر شب پره را میفهمی باورم نیست که مرگ بالو پر یادت نیست تو به دل ریختگان چشم نداری بیدل آنچنان غرق غروبی که سحر یادت نیست یادم هست یادت نیست یادم هست یادت نیست اگر در خور تعبیر نبود پس چرا گشت شبانه در به در یادت نیست من به خط و خبری از تو قناعت کردم قاصد کاش نگویی که خبر یادت نیست یادم هست یادت نیست یادم هست یادت نیست یادم هست